حضرت عیسی علیه السلام میفرمایند و جعلنی مبارکا اینما کنت، خداوند منو مبارک قرار داده هر جایی که قدم بگذارم. چطوری انسان مبارک میشه؟ اول این که خوش نیت باشی، نیت مبارک داشته باشی. چه نیتی؟ نیت مبارکه، نیتی که خدا در نظر گرفته بشه. به دلت بسپار که نیت خیر بکنه، نیت خدایی بکنه. کدوم نیتی؟ نیت خداییه، نیتی که خیر در اون باشه، چون خدا خیر محضه. هر نیتی که نیت خیر باشد اونم خدایی محضه. انما الاعمال بالنیات. شما میدونید که نیت خیر کردن به دلت دروازه کارهای خیر رو باز میکنه. محال تو نیت خیر نکنی دروازه خیر باز بشه. کما تدین و تدان. از مکافات عمل غافل مشو. گندم از گندم بروید جو ز جو. هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. کافیه که تو دلت بیاری نیت خیر، تو خدایی میشی. تو که با یک نیت خیر میتونی خدایی بشی، با همین دلت. چرا نیت بد، حسادت، تکبر، شر طلبی برای بندگان خدا خوابو ازت میگیره، آرامشو ازت میگیره، امنیتو ازت میگیره، اضطراب و پشیشانی برات مسلط میکنه. حتی تو خوابم خوابهای بد میبینید. انسانهایی که نیت شر دارن تو خواب میبینن که سگی پاشون رو گرفته، گوشت پاشون رو داره میکنه. سگ تو خواب به خوابشون میاد که پاشون گرفته، داره تکه تکه میکنه پاشونو. هر کاری میکنه. نیتت خیر بکن تا فرشته ببینی. نیتت خیر بکن تا خودتو در خواب در مسجد الحرام ببینی که داری طواف میکنید. نیتت خیر بکن تا انسانهای خیر به خوابت بیان، انسانهایی که خیرخواه جامعه بودن، امثال رسول خدا صلی الله علیه و سلم و یاران با وفایش. چرا نیت بد میکنی که همش کابوس ببینی؟ این دله، این دست خودته. از خدا بخواه خدایا در این دل من جز حب خودت و حب بندگان مخلصت کسی دیگر جا نده. جز حب کارهای خیر خدایا در این دل من اجازه نده. از خدا بخواه، دل تو به خدا بسپار. خدا دل داده که در اختیار خدا بذاری. و وقتی خداوند صفحات دل تو ورق میزنه، اولین صفحاتش اخلاص، صفحه دومش توکل، صفحه سومش حب مؤمنین، صفحه چهارمش خیرخواهی، صفحه پنجمش علم، صفحه ششمش نماز. همش چیزهای خیر، همش چیزهای خوب. این دل انسانه که هر اراده خیری میکنه براش نوشته میشه. و خداوند چقدر خوشحال میشه وقتی که صفحات دلهای بندگانش را ورق میزند و هر صفحه چیز خوبی در اون صفحه میبیند. ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر یک گناه کردی، یک نقطه سیاه در اون دل سفیدی که خدا سفید تحویلت داده، پاک تحویلت داده، اگر یک گناه کردی، توبه نکردی، یک نقطه سیاه میزنن تو اون قلب سفیدت. گناه بعدی 2 تا نقطه، گناه بعدی 3 تا نقطه، گناه بعدی 4 تا نقطه. اونقدر گناه میکنی و شیطان وعده های پس فردا و بعدش و وقتی پیر شدی بهت میده که حالا فعلا که جوان دنیا 2 روز الان خوشید بکن، آخر عمر توبه میکنید. باور بکنید جوان هست، پول داره، پیرمرد هست، پول داره، 50 سالشه، پول داره، 100 بار برش حج واجب شده، نمیره.
میدونی چه بهش میگه؟ و خودش پررو شده که به دوستانش میگه اگه من حج رفتم هنوز زوده دیگه نمیتونم گناه بکنم. سبحان الله. یعنی هنوزم میخوای گناه بکنی؟ کل دنیا گشته حج نمیتونه بره، 100 بارم برش حج واجب شده، میگه هنوز زوده، اگه رفتیم دیگه نمیتونیم شوخی بکنیم، دیگه نمیتونیم هر چی دلمون میخواد بکنیم، دیگه نمیتونیم گناه بکنیم، نمیتونیم. سبحان الله. یعنی انسان مسلمان برای معصیت خدا درست شده. این را بدانید کارهای خیر بزرگی که صورت گرفته از اینجا شروع شده. اول یک نیت خیر. علما میگن قدرت نیت خیر از کار خیر خودش بزرگتره. نیت خیر یعنی خدایی کردن کارها، و وقتی خدا را آوردی تو قضیه کارهای بزرگ کوچک میشه و میسر میشه و خود انسان باورش نمیشه که این انسان ضعیفه چطوری این کارهای بزرگ انجام داده. اینجا باید بگوید هذا من فضل ربی، این از فضل رب من است. مواظب نکته های سیاه باشید که تو دلتون نقش نبنده. اگر نقش بست بلافاصله پاکش بکنید و تنها راه شستن گناه از دل توبه کردن است. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظیم من کل ذنب عظیم و اتوب الیه.